حتی سکوت در حرم تو عبادت است. اون وقتی که حضرت به امامت رسیدن، دوستان و نزدیکان و علاقمندان حضرت میگفتن که علی ابن موسی چه کار میتوانه در این فضا انجام بده، این فضای شدت اختناق هارونی که در روایت دارد که اونا میگفتن و سیف هارون تقطر دما، خون میچکه از شمشیر هارون. در این شرایط این جوان میخواهد چه بکند در ادامه جهاد امامان شیعه و در مسئولیت عظیمی که بر عهدش هست. این اول امامت علی بن موسی رضا علیه السلام. بعد از این 19 سال یا 20 سال که پایان دوران امامت و شهادت علی بن موسی رضاست، وقتی شما نگاه میکنید میبینید که همون تفکر ولایت اهل بیت و پیوستگی به خاندان پیغمبر اونچنان گسترشی پیدا کرده در دنیای اسلام که دستگاه ظالم و دیکتاتور بنی عباس از مواجهه با آن عاجزه. اینو علی بن موسی رضا انجام داده.